دوستان کل توجیکستان امور کشتار مهاجران کره توجیک در خارج را اعلان کرد. یوسف رحمان دوستان کل گفت که حالتهای قتل و کشتار شهروندان توجیکستان در خارج نظر به سالهای قبلی کاهش یافته است. این نکته در اداره حقوق انسانی سازمان ملل متحد در شهر ژنو صدا داد که آنجا یک هیئت حکومت توجیکستان دایر به رعایت حقوق مهاجران گزارش میداد. همکارم عبدالله اشورف جریان گزارش دهی هیئت توجیکستان را نظارت میکرد و متناسباً حالا با ما در استودیو است آماده پاسخ گفتن به چند سوال ما. عبدالله سلام. خب بیش از 1 میلیون مهاجر کره از توجیکستان در خارج کشور کار میکنند. در این میان حادثه های قتل و کشتار مهاجران رخ میدهند. دوستان کل شمار مهاجران در خارج کشته شده را چند گفت؟ سلام شهلا. یوسف رحمان دادستان کل تاجیکستان آمار قتل شهروندان در خارج کشور را در این نشست بیان کرد. به گفته او در سال گذشته 2017 در خارج تاجیکستان 27 نفر شهروندان کشته شدند که نظر به سال 2017 کمتر بوده است. او گفت در سال 2017 در خارج 49 نفر شهروندان تاجیکستان کشته شدند. بنابر آمار پیشنهاد کرده دادستان کل سال 2013 هم برای مهاجران کره تاجیک از همه خونین بوده است. در سال 2013 در خارج 94 نفر شهروندان تاجیکستان کشته شدند. دادستانی کل همچنین گفت در سال 2014 برای مثال 59 نفر، سال 2015 39 نفر و سال 2016 56 نفر شهروندان تاجیکستان در خارج کشته شدند. خب عبدالله این مقدار شهروندان کشته شدند این فهم است. آیا دوستان کل گفت که تاجیکستان برای حفظ حقوق مهاجران و به جوابگری کشاندن قاتلان آیا کاری میکند یا نه؟ شهلا عین همین سوال را به دادستان کل ناظران اداره حقوق انسانی سازمان ملل متحد از یوسف رحمان پرسیدند و او با این سوال چنین پاسخ داد. مقامات حفظ حقوق تاجیکستان از جمله دادستان کل از روی هر حادثه کشتار شهروندی تاجیکستان به مقامات کشور که شهروند آنجا کشته شده است درخواست می‌فرستند. جریان تحقیق هر پرونده جنایی مربوط به قتل شهروند تاجیکستان تحت نظارت دائمی سفارت و نمایندگی‌های دیپلماتی قرار دارد. یوسف رحمان دادستان کل تاجیکستان از کشور مشخص نام نبرد، اما در ادامه سخنرانی ذکر کرد که اکثریت مهاجران کره تاجیک در روسیه هستند. با وجود آن که مقامات میگویند هر یک قضیه قتل شهروندان تاجیکستان را در خارج نظارت میکنند، اما در چندین حالت قاتلان شهروندان تاجیکستان خصوصا در روسیه به جزا ماندند. در عموم عبدالله سبب‌های اصلی مرگ و میر مهاجران تاجیک در روسیه چی گفته می شود؟ زیرا تقریبا هر سال امورهای حزن‌انگیز انتقال صدها تابوت مهاجران تاجیک به وطن بیان می شود. بر ضمن آن که مهاجران کشته می شوند شهلا، اینچنین در حالت‌های صدمه نقلیات و در محل ساختمان‌ها، کارخانه‌های صنعتی و یا بر اثر بیماری نیز مهاجران زیاد می‌فوتند. بر اساس گزارش آخرینی که امبودسمن تاجیکستان نشر کرد، تنها سال گذشته از روسیه به تاجیکستان تابوت 966 نفر مهاجر آورده شده است که در قیاس به سال گذشته 2017 بیش از 90 حالت زیاد است. به شک و شبهه هر یکی از مهاجران فوتیده در وطن عائله‌های خود را داشتند که چشم برای آنها بودند. تشکر عبدالله برای صحبت.